خط خبرها. با وجود اخراج جان بولتون از کاخ سفید، ایران میگوید تا وقتی تحریم هست با آمریکا مذاکره نمی‌کند. او سموخ لعمق بچان به در خلون ممشیخا. طرح نخست وزیر اسرائیل برای سرزمین‌های فلسطینی، سازمان ملل متحد، اتحادیه اروپا و کشورهای عربی میگویند وعده انتخاباتی نتانیاهو غیر قانونی است. نظر دولت به طور کلی موافق حضور زنان در ورزشگاه است. واکنش دولت ایران به مرگ سحر خدایاری یاری، آیا دختر آبی دروازه ورزشگاه ها را به روی زنان باز می کند؟ و مهمانی ویژه از عراق، مقتدی صدر در تهران بر صدر نشست. سلام، عصر بخیر. خوش اومدید به یک بخش خبری زنده دیگه از تلویزیون فارسی بی بی سی. ایران میگوید با وجود برکناری جان بولتون با آمریکا مذاکره نخواهد کرد. مجید تخت‌روانچی، نماینده دائم ایران در سازمان ملل، گفته تا زمانی که تحریم‌های آمریکا ادامه داشته باشد جای گفتگو نیست. دونالد ترامپ، رئیس جمهوری آمریکا، دیروز آقای بولتون را از سمت مشاور امنیت ملی برکنار کرد. بعضی رسانه‌ها در ایران این موضوع را به زمینه‌سازی آمریکا برای مذاکره مستقیم با مقام‌های ایران در حاشیه نشست سالانه سازمان ملل نسبت دادند. حسن روحانی، رئیس جمهوری ایران، اما میگوید برکناری یک مقام کافی نیست. آمریکایی‌ها باید بفهمند جنگ طلبی و جنگ طلبان به نفع اونها نیستن. هم جنگ طلبان باید کنار برن، هم سیاست جنگ طلبی و فشار حد اکثری رو باید کنار بگذارن. ما بارها گفتیم منطق ما در ایران و در جمهوری اسلامی ایران فناوری صلح‌آمیزه و گفتیم منطق ما امروز در برجام تعهد در برابر تعهده. اونها تعهد کنن، ما هم تعهد کامل میکنیم. اونها تعهد ناقص دارن، ما هم تعهد ناقص داریم. حسن روحانی بود، رئیس جمهور ایران، اما کامبیز فتایی از واشنگتن با ماست. کامبیز، همونطور که تو هم میدونی واکنش ها به ایران محدود نمیشه. از دیشب که آقای بولتون برکنار شده واکنش‌های زیادی داشتیم، کمی از اونها برام بگو. خب مخالفان آقای ترامپ در حزب دموکرات در واقع میگن اخراج آقای جان بولتون نشون میده که این هرج و مرجی و بی‌نظمی که در داخل دولت وجود داره رو نشون میده که به این صورت انجام میشه، که همونطور که میدونید در توییتر هم انجام شد. در حال سومین مشاور امنیت ملیش بود در ظرف از زمانی که وارد کاخ سفید شده و الان دنبال چهارمی میگردن که در واقع جانشینش رو منصوب کنن. طرفداران در واقع تعامل و مذاکره با کشورهای دیگر و در واقع دشمنان و رقبای آمریکا هم میشه که اینها هم خوشحال هستند، که چرا که از نظر اینها آقای بولتون یک شخصی بود که بیشتر طرفدار سیاست تقابل بود و یک فرد جنگ طلب از نظر اینها به حساب می اومد، از جمله در مورد ایران و یا سایر کشورها، و به هر حال اینها هم استقبال کردند. منتها مشخص هست که اون طیف محافظه‌کار یا نو محافظه‌کار شاید چندان خوشحال نباشه، چرا که از نظر اونها آقای بولتون یک سدی بود در برابر توافق‌های از نظر اینها بد با کشورهایی مثل ایران، گروه طالبان یا کره شمالی، که بنابر گزارش آقای بولتون به شدت با این موارد و سیاست‌هایی که آقای ترامپ در پیش گرفته بود یا در نظر داشت که دنبال کنه مخالف بود. به هر حال مشخص است با خروج او الان میشه گفت قدرتمندترین و پرنفوذترین مشاور آقای ترامپ شاید مایک پومپئو وزیر امور خارجه‌اش باشه، که همچنان باقی مونده و به هر حال رقبای او الان از دور خارج شدن با خروج و اخراج آقای بولتون. همونطور که خودت هم گفتی، آقای ترامپ حالا باید چهارمین مشاور امنیت ملیش رو انتخاب بکنه در 3 سال گذشته که در قدرت بوده، چهارمی است. چه کسی رو فکر می‌کنیم به عنوان جایگزین ممکنه اونها پیدا بکنه؟ اگر کوتاه بتونید جواب. خب سرپرست موقت که چارلز کوپرمن هست، معاون آقای بولتون، منتها به احتمال بسیار زیاد کنار گذاشته خواهد شد. اسامی رو
مطرح داره میشه در رسانه‌ها که البته بسیار مقدماتی هست. استیو بیگن نماینده وزارت امور خارجه آمریکا در کره شمالی اسمش هست. جالب اینجاست که برایان هوک هم اسمش داره میاد، نماینده ویژه وزارت خارجه در امور ایران که در رفتار فشار حد اکثری هست. البته شاید بشه گفت قدری زود باشه هنوز که ببینیم کدام یک از اینها یا افراد دیگر رو اینها منصوب خواهند کرد. آقای ترامپ به حال قولش رو داده که هفته آینده جانشین آقای بولتون رو معرفی بکنه. ممنونم ازت کامیز. کامیز فتایی همکارم از واشنگتن. اما همونطور که گفتیم برکناری آقای بولتون توسط دونالد ترامپ واکنش‌های بسیاری رو داشته و گمانه‌زنی‌های متفاوتی درباره دلایل این مسئله ذکر شده. گفته میشه این دو درباره مسائل مختلف از جمله سیاست آمریکا در قبال ایران و افغانستان با هم اختلاف نظر داشتن. به نظر میرسه که آخرین مورد اختلاف اونها هم بر سر دعوت از سران طالبان به کمپ دیوید بوده. خبرنگار ما سام فرزانه از واشنگتن گذشت. جان بولتون سه شنبه 10 سپتامبر در محل کارش سر ظهر با انتشار خبر اخراجش در توییتر دونالد ترامپ مجبور به ترک کاخ سفید شد. در 17 ماهی که آقای بولتون در دولت بود، به رغم اختلافهایش با وزیر خارجه بر بسیاری از سیاستهای جهانی آمریکا اثر گذاشت. منابعی در داخل کاخ سفید میگن که آقای بولتون مدت‌ها بود که در جلسه‌ها شرکت نمی‌کرد. اولویت‌های خودش رو داشت و سعی می‌کرد سیاست‌های مد نظر خودش رو پیش ببره. اونها میگن که همین باعث شد که بین او و رئیس جمهوری آمریکا فاصله ایجاد بشه و کم کم منجر به خروج او از کاخ سفید هم بشه. گزارش شده که آخرین اختلاف نظر دونالد ترامپ با جان بولتون بر سر حضور طالبان در کمپ دیوید برای شرکت در کنفرانس صلحی با رئیس جمهوری افغانستان بود. اوایل سپتامبر آقای خلیلزاد به توافق اولیه‌ای رسید که می گفت مهم است. خبر این توافق که به واشنگتن رسید، رئیس جمهور ترامپ دچار وحشت شد که اعتبار این توافق به کس دیگری می رسد. همانجا تصمیم گرفت بدون آنکه توافق آماده باشد، دیدار از سطح فرستادی ویژه به سطح رئیس جمهور ارتقا پیدا کند و باید که جلسه در کمپ دیوید باشد. تمام حواسش متوجه این ماجرا بود. دعوتنامه هم فرستادند، اما طالبان گفت نه. حتی طالبان که گروهی تروریست و قاتل هست هم می‌داند که این دیدارها را می‌گذارند برای آخر و نه اول ماجرا. آقای ترامپ که چند بار با رهبر کره شمالی دیدار کرده، بارها گفته که حاضر به دیدار با حسن روحانی رئیس جمهوری ایران هم هست. آقای بولتون که روابط خوبی با مخالفان حکومت ایران داشته و دارد، مخالف چنین دیداری بوده و بر فشار بیشتر بر ایران اصرار داشته است. آیا حالا که آقای بولتون از کاخ سفید بیرون رفته، احتمال تغییر در سیاست‌های آمریکا علیه ایران وجود دارد؟ در حال حاضر آمریکا سیاست مشخصی در قبال ایران ندارد. آقای ترامپ یک سری واکنش‌های غریزی دارد. گاهی نظرش به یکی از مشاورانش نزدیک می‌شود. یک زمانی خیلی احتمال حمله هوایی ما به ایران زیاد شده بود. خروج جان بولتون از کاخ سفید این احتمال را کمتر یا بیشتر نمی‌کند. عمر دولت آقای ترامپ به 3 سال نرسیده و حالا او باید 4مین مشاور امنیت ملی خود را انتخاب کند. تعداد تغییرات در دولتش در حال زیادتر شدن است. آقای ترامپ از جمله یک وزیر خارجه و یک رئیس FBI را اخراج کرده و فشارهایش یک وزیر امنیت داخلی، یک وزیر دادگستری و 2 رئیس دفتر را مجبور به استعفا کرده. جان کلی رئیس دفتر پیشین سعی می‌کرد که آقای ترامپ را مجبور کند چیزی شبیه به یک روز کاری درست و حسابی داشته باشد. خیلی تلویزیون تماشا نکند، خیلی در توییتر وقت تلف نکند، قبل از ساعت 11 در دفترش باشد. ترامپ اینها را نمی‌خواست و در نهایت رئیس دفتری پیدا کرد که از او نمی‌خواهد چنین کارهایی انجام دهد. به نظرم همین ماجرا برای مشاور امنیت ملی بعد هم اتفاق می‌افتد. جان بولتون داشت سعی می‌کرد که رئیس جمهوری کارش را انجام دهد. آقای ترامپ هم دوست ندارد کارش را انجام بدهد.
بسیاری در آمریکا ابراز نگرانی می‌کنند که این رفت و آمدها کارایی دولت را کم کرده و بر تصمیم گیری ها اثر منفی می‌گذارد. سام فرزانه، بی بی سی در واشنگتن. آمریکا تحریم‌های تازه‌ای علیه چند فرد و نهاد وابسته به ایران، حماس و القاعده وضع کرده. وزارت دارایی آمریکا گفته یکی از این افراد محمد سعید ایزدی، رئیس دفتر فلسطینی نیروی قدس سپاه پاسداران در لبنان است. او مسئول ارسال کمک‌های مالی و فنی به حماس معرفی شده. ظاهر جبارین، رئیس دفتر امور مالی حماس در ترکیه هم تحریم شده. او به ایجاد شبکه‌ای برای تأمین مالی و پولشویی برای حماس متهم شده. چندین فرد و مؤسسه مالی دیگر در ترکیه هم به اتهام ارائه خدمات به سپاه پاسداران، دولت ایران، حماس و القاعده تحریم شدند. دادگاه عالی اسکاتلند رأی داده که اقدام بوریس جانسون، نخست وزیر بریتانیا، در تعلیق 5 هفته‌ای پارلمان در آستانه خروج این کشور از اتحادیه اروپا غیرقانونی است. هر سه قاضی این دادگاه گفتند هدف آقای جانسون از این اقدام مانع تراشی در مسیر پارلمان بوده. این رأی به معنای آن است که بوریس جانسون با پیشنهاد تعلیق پارلمان به ملکه عملاً او را گمراه کرده. دولت بریتانیا گفته از این رأی مایوس شده و به دادگاه عالی در لندن درخواست تجدید نظر خواهد کرد. وعده انتخاباتی بنیامین نتانیاهو، نخست وزیر اسرائیل، موجب واکنش‌های گسترده بین‌المللی شده. آقای نتانیاهو دیشب در جریان سخنرانی انتخاباتیش وعده داد که اگر رأی بیاورد، دره رود اردن را به اسرائیل ضمیمه می‌کند. این دره 1/3 خاک کرانه باختری را تشکیل می‌دهد. سازمان ملل متحد و اتحادیه اروپا سخنان آقای نتانیاهو را غیرقانونی و مغایر با روند صلح خواندند. اتحادیه عرب و تشکیلات خودگردان فلسطینی هم خواهان موضع‌گیری جامعه جهانی در برابر این سخنان شدند. جزئیات بیشتر در گزارش مهرداد فرهمند. این نخستین واکنش عملی به وعده نتانیاهو بود. داشت سخنرانی می‌کرد که آژیر خطر به صدا درآمد. محافظانش او را از محل خارج کردند و به جای امنی بردند. آژیر خطر را راکت‌هایی به صدا درآوردند که از غزه به سوی اسرائیل شلیک شدند. ارتش اسرائیل اعلام کرد که همه راکت‌ها را رهگیری کرده و در پاسخ مواضع حماس را در غزه بمباران کرده. دیگر واکنش‌ها در حد حرف بود. سازمان ملل گفت موضعش همان است که همیشه بوده. هر تصمیم اسرائیل برای اعمال حاکمیت بر سرزمین‌های اشغالی هیچ اثر حقوقی نداره و زمینه ای رو نابود میکنه که برای احیای روند صلح وجود داره. با ماهیت راه حل تشکیل دو دولت اسرائیل و فلسطین در کنار یکدیگر هم در تضاده. مسئولان فلسطینی هم جز کمک خواهی از جهانیان کاری ازشان ساخته نیست. ضمیمه کردن سرزمین‌های اشغالی به اسرائیل جنایت جنگیه. جنایتی که اونهایی که آقای نتانیاهو رو کمک کنن هم توش سهیمن. حالا که در آستانه مجمع عمومی سازمان ملالیم، نهادهای بین‌المللی باید یک صدا نه بزرگی بگن و با اسرائیل به عنوان کشوری فراتر از دسترسی بشر رفتار نکنن. منظور صاحب علیقات از کسانی که به نتانیاهو کمک کنند کنایه به دونالد ترامپ بود. کسی که نتانیاهو او را برگه برنده خود در تبلیغات انتخاباتی کرده. آقای ترامپ گفته که درست پس از انتخابات طرح صلحش رو عرضه میکنه. این فرصتی تاریخیه، فرصتی که فقط یک بار دست میده تا حاکمیت اسرائیل رو در سرزمینی که به ما به ارث رسیده برقرار کنیم. سوال اینه که چه کسی با آقای ترامپ مذاکره کنه؟ کی نخست وزیر بشه؟ من یا اونایی که میخوان 80,000 شهرنشین رو آواره کنن؟ من باور دارم که با تجربه سیاسیم و با روابط شخصیم با آقای ترامپ میتونم بقا و امنیت ما رو در سرزمینمون تضمین کنم. رقبای انتخاباتی نتانیاهو میگویند وعده او بر اینکه دره رود اردن را به خاک اسرائیل ضمیمه میکند
نشان دهنده استیصال و دست و پا زدن برای جلب رأی به ویژه از جناح راست و هوادارانش است. انتخابات سه‌شنبه آینده نشان خواهد داد وعده نتانیاهو چقدر مؤثر بوده. مرتضی فرهمند، بی بی سی. حبیب حسینی فرد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بن آلمان با ماست. آقای حسینی فرد، خیلی ممنون که وقت دادین. به نظرتون، یعنی به نظر میرسه که آقای نتانیاهو بیشتر در این وعده‌ها حساب میکنه روی آقای ترامپ، غیر از اینه؟ درسته، به خصوص که خب دولت ترامپ نزدیکی تاریخی داره با این دولت آقای نتانیاهو، چه در اینی که حمایت کرد از تصمیم این دولت در انضمام منظم کردن ارتفاعات جولان به اسرائیل، چه در انتقال پایتخت اسرائیل به اصطلاح بیت المقدس که اونو به رسمیت شناخت، قطع کمک به فلسطینی ها. الانم این طرحی که خب میخواد رو میز بذاره آقای ترامپ، به نظر میاد که این صحبتی از دو دولت درش هست، دو کشور در کنار هم هستش، و همطور که خود آقای نتانیاهو در گزارش ما اشاره کرد، شانس تاریخی میده که اسرائیلیا کلا مسئله دو کشور بزنن کنار و بیش از پیش بر مناطق اسرائیلی مسلط باشن. گرچه این مثلا اون چیزی که در مورد ساحل و در مورد رود اردن یا این نهر اردن و ساحل غربیش مطرح بوده، همه دولت‌های اسرائیلی حساسیت داشتن، چه به لحاظ امنیتی، چه به لحاظ افسانه‌هایی که در اون چیز یهودی اومده، و چه به لحاظ منابع آبش. الان آقای نتانیاهو سر اینی که اینو میخواد اصلا زمین بکنه داره صحبت میکنه. از یادم نبریم که دفعات قبل در همین انتخابات اردیبهشت ماه قبل که الان دوباره داره برگزار میشه، آقای نتانیاهو عنوان کرد که من کلا میخوام شهرک‌های فلسطینی رو منظم بکنم. الان که داره قول یک منطقه معین رو میده، خیلی براش سخت میشه که بعد از انتخابات پسش بگیره. اینه که واقعا در این انتخابات روز سه‌شنبه آینده تغییری در آرایش ایجاد بکنه، به نظر نمیاد. نظرسنجی هم خوب نشون میده که همچنان جناح راست به طور کلی از جناح مقابل عقب. اگر تغییری هم ایجاد بشه، عمدتا در همین بلوک راست جابجایی رأی صورت میگیره، تا اینی که بخواد آقای نتانیاهو کلا جناح خودش رو به طور کلی صاحب رأی بیشتری بکنه. با توجه به واکنش‌های بین‌المللی اصولا چقدر این امکان داره؟ همونطور که گفته شد، خب راجع به مسئله ارتفاعات جولان هم کسی فکر نمی‌کرد که دولت آمریکا بره و اون سیاست قبلی دولت‌های قبلی آمریکا رو پس بگیره یا راجع به انتقال پایتخت اسرائیل به بیت المقدس. الان این دولت آقای ترامپ مادامی که سر کاره، همونطور که گفته شد، دولت اسرائیل میتونه روش حساب بکنه، و قولی که آقای نتانیاهو داده به خصوص چیزی نیست که به راحتی بتونه پسش بگیره. و تا حالا هم کاری دیگه هم که انجام داده و خلاف اون معاهدات و مصوبات سازمان ملل، کسی نتونسته آنچنان جلوش رو بگیره. ممنون ازتون آقای حسینی فرد. حبیب حسینی فرد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل خاورمیانه. به میانه برنامه رسیدیم، نگاهی بکنیم به خبرهای مهم روز. ایران میگوید با وجود برکناری جان بولتون از سمت مشاور امنیت ملی آمریکا، با این کشور مذاکره نخواهد کرد. نماینده ایران در سازمان ملل گفته تا زمانی که تحریم‌های آمریکا ادامه داشته باشد، جای گفتگو نیست. سازمان ملل متحد، اتحادیه اروپا و اتحادیه عرب طرح نخست وزیر اسرائیل را برای ضمیمه کردن بخشی از کرانه غربی به اسرائیل غیرقانونی خواندند. در ادامه برنامه، سفر مقتدی صدر، روحانی پرنفوذ عراقی به تهران. پس از خودسوزی و مرگ سحر خدایاری، معروف به دختر آبی، بسیاری در داخل و خارج ایران از حکومت خواستند به ممنوعیت حضور زنان در ورزشگاه ها پایان دهد. ولی رئیس دفتر رئیس جمهوری ایران میگوید حضور زنان در ورزشگاه ها فعلا به مصلحت نیست، چون طرفداران تیم ها علیه هم فحش می‌دادند و احتمال درگیری وجود دارد. به گفته محمود واعظی، وزیر ورزش، مأمور شده که با لیدرهای تیم‌های ورزشی صحبت کند تا به گفته او فضا از نظر اخلاقی برای حضور زنان فراهم شود و جای مناسبی برای ورود، نشستن و دستشویی آنها آماده شود. اما همزمان علی ربیعی، سخنگوی دولت ایران، گفته امکانات لازم برای حضور زنان در همه ورزشگاه‌ها مهیا است. آسیا امینی، روزنامه‌نگار و فعال حقوق زنان از شهر تروندهایم نروژ با ماست. خانم امینی، مشخصا می‌بینیم که از دولت آقای روحانی هم صدای واحدی شنیده نمیشه. چطور میشه تحلیل کرد این رو؟ در واقع تحلیلش باید محدود بشه به همین جمله‌ای که شما گفتین. در واقع دولت فعلی نه تنها بر سر وعده هایی که از پیش داده بود در مورد حقوق شهروندی، در مورد حقوق زنان،
در مورد امکاناتی که قرار هست به طور برابرتری توضیح بشه در جامعه نماند، که در واقع قدم به قدم عقب نشینی کرد و حتی قله های فتح شده رو هم دو دستی تقدیم کرد به طرف مقابل. بنابراین نه فقط از دولت کاری برنمیاد، که در واقع بقیه صحبت هایی هم که مثلا سخنگوی دولت آقای ربیعی میزنن به نظر من نوعی عوام فریبی و سرگرم کردن در واقع شاید مردم هست، ولی نمیشه بهش هیچ گونه اعتمادی داشت. در شبکه‌های اجتماعی بسیاری از صاحب نظران معتقدند که اتفاقی که افتاد، که اتفاق بزرگی بود، خودسوزی یک نفر به دلیل حکمی که گفته میشد به او گفته شده که خواهی گرفت بابت رفتن به ورزشگاه، تصور میشد که واکنش‌های گسترده‌تری رو برانگیزه و بسیاری منتقد این بودند که چرا در همین حد محدود شد. ببینید، البته من نمیتونم بگم محدود شد، برای اینکه همین امروز و همین شاید 40 دقیقه پیش یک توییتی اومد از یکی از بازیکنان تیم ملی سوئد، خانم کوزوارا اصلانی، اگر اشتباه نکرده باشم اسمشون رو، توییت کردن که همه ما باید فیفا رو مسئول یه همچین چیزی، یعنی پاسخگو بدونیم برای همچین چیزی. توییت رو هم در واقع کردن با منشین کردن فیفا، و خب این خیلی داره بازتاب پیدا میکنه. به نظر من این موضوع همون جوری که هر نوع آپارتایدی، هر نوع تبعیضی بر اساس جنسیت، بر اساس اقلیت، بر اساس قومیت، مذهب یا هر چیز دیگه ای، امروز در دنیای امروز نمیتونه محدود به یک مرز و یک کشور باشه. بسیار لازم هست که کمپین های بین المللی در این زمینه شکل بگیره. شما از علت محدود ماندن صحبت کردین. بله، این محدود میمونه برای اینکه در مرزهای جغرافیایی ایران حکومتی در حال حکمرانی هست که اجازه نمیده جامعه مدنی نفس بکشه، اجازه نمیده صدای اعتراضی بلند شه. یک انسان باید جانش رو آتش بزنه تا توجه مردم رو به خودش جلب بکنه، چون اون مردم هم در همون دایره دارن نفس میکشن و با همون محدودیت ها. به نظر من اینکه امروز این صدا فراتر از مرزها بره، فیفا باید پاسخگوی همچین چیزی باشه، باید پیگیر باشه. شما از فیفا میخواین که دقیقاً چه کاری انجام بده؟ درخواستتون چی از فیفا؟ یک بیانیه داده و اظهار تأسف کرده. اظهار سازمان‌های بین المللی سال‌هاست در ایران در واقع در حال مماشات هستند، در حال تعامل و معامله با دولت هستند. چیزی که اونجا امکان، یعنی پیگیری نمیشه، حق مردم، حق ورزشکاران و حق مخاطبان ورزش هست. این در واقع صدای جامعه بین المللی باید در این مورد بلند بشه. فیفا میتونه از امکانات محدود کنندش استفاده بکنه. حکومت ایران در شرایطی قرار گرفته که در واقع کسانی که در داخل هستن به هیچ عنوان نمیتونن این اعتراض رو نشون بدن. ما میبینیم دیگه، اعتراض یعنی اینکه خودت رو آتیش بزنی. مرگ پایان این اعتراض هست. بنابراین لازمه که سازمان‌های بین‌المللی نسبت به این موضوع پاسخگو بمانند، و برای پاسخگو نگه داشتن سازمان‌های بین‌المللی یک خرد جمعی و یک اجماع جمعی لازمه، که ما ورزشکاران دیگه، تماشاگران کشورهای دیگر رو به این جمع دعوت بکنیم و این خرد جهانی جمعی بتونه فیفا رو خانم امینی، اگر خیلی کوتاه بفرمایید، موافق تحریم کردن فوتبال ایران از طرف فیفا هستین یا نه؟ این سوالی مطرح میشه، اولین پاسخش این هست که ما در یک دوراهی هستیم، یک طرفش مردم هستن، یک طرفش حکومت هستن. من به هیچ عنوان موافق مطرح کردن چنین بحثی نیستم. ببینید، تحریم رو دولت ایران شروع کرده، تحریم رو نه مردم نه معترضان شروع میکنن. این تحریم نیست، این تصمیم گیری برای آینده این ورزش و این ورزشگاه هاست. ممنونم ازتون خانم امینی. آسیه امینی، روزنامه‌نگار و فعال حقوق زنان از نروژ. دولت استرالیا تأیید کرده که 3 نفر از اتباع این کشور در ایران بازداشت شدند. رسانه‌های استرالیا و بریتانیا میگویند 2 نفر از این افراد یک مرد استرالیایی و 2 دختر استرالیایی بریتانیایی هستند که در ماه‌های اخیر بازداشت شدند. نفر سوم هم یک زن استرالیایی بریتانیایی است که گفته شده نزدیک به 1 سال است در بازداشت به سر می‌برد. بنابر گزارش‌ها پرونده او با 2 نفر دیگر ارتباطی ندارد. وزارت خارجه استرالیا گفته به اتباع زندانی‌اش در ایران کمک کنسولی ارائه می‌دهد.
مقام‌های ایرانی میگویند دست کم یکی از کشته شدگان حادثه روز گذشته در کربلا ایرانی بوده. در جریان عزاداری روز عاشورا در کربلا صدها نفر زیر دست و پا افتادند. به گزارش منابع خبری عراق در این حادثه دست کم 33 نفر کشته و بیش از 120 نفر مصدوم شدند. به گفته مدیر کل عتبات سازمان حج ایران 7 نفر از زخمی ها هم ایرانی هستند. حضور مقتدی صدر از رهبران شیعه قدرتمند عراق در ایران توجه بسیاری رو به خود جلب کرده. آقای صدر شب گذشته در مراسم عزاداری شام غریبان در تهران بین علی خامنه‌ای رهبر ایران و قاسم سلیمانی فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران نشسته بود. مقتدی صدر در چند سال گذشته بارها از دخالت ایران در عراق انتقاد کرده و از منتقدان سرسخت گروه‌های شبه نظامی شیعه مورد حمایت ایران بوده. شیار گل گذشت بود. دست سردار حسین. مراسم عزاداری شام غریبان دیشب در تهران با حضور رهبر ایران. حضور غیرمنتظره یک مهمان خارجی در کنار مقام‌های بلندپایه حکومت ایران. دیشب مقتدی صدر یکی از رهبران سیاسی قدرتمند عراق پیش پای آیت الله علی خامنه‌ای نشسته بود. در کنار آقای صدر قاسم سلیمانی فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران نشسته بود. چهره‌هایی که نقشی کلیدی در ساختار قدرت عراق دارند. اما حضور ناگهانی این روحانی پرنفوذ و منتقد ایران در این برنامه غافلگیر کننده بود. در چند سال گذشته مقتدی صدر بارها با سیاست‌ها و دخالت‌های ایران در عراق مخالفت کرده. او خواهان خلع سلاح گروه‌های شبه نظامی شیعه شد که بسیاری از آنها مورد حمایت نیروی قدس سپاه پاسداران است. در طرحی خواستار بیرون راندن تمامی نیروهای خارجی حتی دوست از خاک عراق شد. واژه‌ای که بسیاری منظور او را نیروهای ایرانی می‌دانند. دو سال پیش هم مقتدی صدر از بشار اسد خواست برای حفظ سوریه از سمت خود استعفا کند. این در حالی است که ایران هزینه سنگینی برای حفظ آقای اسد کرده است. در سال 2017 برای اولین بار به عربستان سعودی سفر کرد و با محمد بن سلمان ولیعهد قدرتمند این کشور دیدار کرد. شخصی که از دشمنان سرسخت حکومت ایران است. پس از بازگشت از عربستان سعودی در این مصاحبه تلویزیونی گفت او مستقل است و به هیچ کشوری وابسته نیست. مقتدی صدر در سال 2006 برای تحصیلات فقهی به قم رفت و 3 سال آنجا ماند. پس از بازگشت او بارها از حکومت ایران انتقاد کرد. طی دوران اقامتش در قم فضای تنش آلود مذهبی و سیاسی ایران را تجربه کرد. اما بسیاری حضور ناگهانی دیشب او را چرخش به سوی ایران می دانند. گروه مقتدی صدر بزرگترین ائتلاف نمایندگان پارلمان عراق را در دست دارند. در حالی که بیش از 170 نماینده عراق خواهان خروج نیروهای آمریکایی از این کشور هستند، حضور او در کنار رهبر و فرماندهان سپاه ایران در این برهه میتواند نمایش قدرت و نفوذ ایران در منطقه قلمداد شود. ژیورگل، بی بی سی. به پایان این بخش خبری رسیدیم. تا دقایقی دیگه با خلاصه خبرها با شما خواهیم بود.